الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله و اصحابه اجمعین. برادر و خواهرای عزیز، امروز در مورد 3 عمل صحبت میکنیم که اگر با اخلاص انجام شود زندگی انسان را تغییر میده. و او 3 عمل کدام ها است؟ اولش که است نماز است. نماز ستون دین است. نماز یکی از عبادات است که بسیار در اسلام با علای او تاکید شده. الله متعال در قرآن کریم می فرماید ان الصلاة تنهی عن الفحشاء والمنکر. همانا نماز انسان را از کارهای زشت و ناپسند باز می دارد. نماز تنها چند حرکت مثل قیام و رکوع و سجده نیست، بلکه نماز عبادت است که انسان به خالقش و پروردگار وصل می سازد. و رسول الله صلی الله علیه و در مورد نماز می فرماید که در روز قیامت، در روز رستاخیز، الله متعال اولین چیزی را که پرسان میکنه نماز است. اگر نماز انسان درست بود، مطابقی اعمالشون را نیز محاسبه میکند، و اگر نماز درست نبود یا اصلا نماز خوانده نشده بود، خداوند متعال با دیگر اعمال حتی نظر نمیکند. دومین عملی که زندگی انسان را تغییر میده او استغفار است. استغفار گفتن. انسان وقتی که با مشکلات مالی روبرو میشه، وقتی که اضطراب یا پریشانی یا مریضی براش پیدا میشه، به اعمال دیگر متوسل میشه و استغفار فراموش میکنه، اصلا در یادش نیست که استغفار چی است. الله متعال از زبان حضرت نوح علیه السلام میفرماید فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا و یمددکم باموال و بنین. یعنی از پروردگارتان آمرزش بخواهید، زیرا او بسیار آمرزنده است. باران فراوان بر شما نازل میکند و شما را با مال و فرزند یاری میدهد. این یک وعده بزرگ است. استغفار نه تنها که سبب آمرزش میشه، بلکه رزق و روزی و مال و اموال ما را، اولاد ما را ازدیاد میکنه و در زندگی ما برکت ایجاد میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که من روزانه 100 بار استغفار میگم. او که یک انسان معصوم بود، او که از گناه پاک بود، او 100 بار استغفار میگه. دیگه بر ما حتمی و ضروری است که ما باید روزانه 100 بار و یا بیشتر استغفار بگیم. سومین عملی که زندگی انسان متحول میسازه او نیکی با پدر و مادر است یا نیکی با والدین است. الله متعال می فرماید و بالوالدین احسانا، یعنی با پدر و مادرتان نیکی کنین. اگر پدر و مادر زنده باشه باید احترام از اونا صورت بگیره، احترامشون شوه و کمک همراهشان شوه. و اگر زنده نبودن، در قید حیات نبودن، باید به اونا دعا کنیم، صدقه بدیم و ثوابش به اونا ببخشیم تا الله متعال از ما راضی شوه. چگونه این 3 عمل رو در زندگی اجرا کنیم تا زندگی ما متحول شود؟ اول نمازهای خود را در اول وقت همان در جماعت بخوانیم. دوم هر روز 100 بار استغفار بگوییم. و سوم با پدر و مادر خود نیکی کنیم. اگر زنده نبودن، در قید حیات نبودن، با اونا دعا کنیم. واقعی تنها در پول و متاع دنیا نیست، بلکه در رضای الله متعال است. بیایید که از همین امروز این 3 عمل، یعنی نماز و استغفار و نیکی با والدین، هر روز انجام بدیم، زندگی خود پیاده بسازیم. الله متعال دعاهای ما را، توبه ما را بپذیره و ما را توفیق بده که با والدین خود نیکی کنیم. اگر این ویدیو برایتان مفید بود، با دوستان و خانواده تان شریک میسید تا سبب هدایت از اونها هم شود و این ویدیو را لایک کنید.